با سلام به خدمت شما دوستان عزیز. خدمت شما هستم سریع Next.js. در این قسمت در واقع می‌پردازیم به فچ کردن پس های getStaticPaths ما نیاز داریم. خب اولش من اینا رو در واقع ببندم که ابهامی ایجاد نشه. ببینید الان ما در اومدیم getStaticPaths رو فقط گفتیم 3 تا آیدی بهش دادیم که در قسمت ایندکس ما در واقع این قسمت در این قسمت اومدیم API رو فچ کردیم، ولی خب API ما تعدادش اگه خاطرتون باشه 100 تا بود که اینجا ما فقط گفتیم برای ما سلایس بکنه ستای اولش. ببینید اینجا دقیقا بهش اشاره کردیم سلایس فقط ستای اول. ولی خب هممون در واقع موافق هستیم که اصلا این کار درست نیست، چون که ما 100 تا در واقع یوزر داریم، میشه گفت پست داریم، پس نمیشه اینجوری تعریف کرد که بیایم مثلا بگیم 0 تا 100 و برای هر آیدی میایم این آیدی رو در واقع یک پارامتر براش تشکیل بدیم. 100 تا اصلا به هیچ عنوان منطقی نیست این کار. برای این کار نیاز هستش که بیایم یک سری کار رو انجام بدیم. برای این کار میایم در واقع در قسمت این سلایس رو برمیدیم، در واقع بگیم هر 100 تا پست رو برای ما انجام بده که بعد به مشکل بر نخوریم. در ادامه میرم وارد در واقع پست آیدیمون میشم که این مشکل رو در واقع حل بکنیم. مثلا نباید به این صورت باشه این کاری که ما داریم انجام بدیم در این قسمت. خب من میام در واقع getStaticPaths رو میگم const response equal to await بیاد برای من فچ بکنه. همچنین const data equal await response dot js convert به فرمت js. خب باشم یه فاصله ایجاد بکنم که بحث افهام نشه. const یک اسمی براش تعریف کنم، پس دیتا رو برای من مپ بکن، چون که میخوایم 100 تا رو اصلا نشون. خب اسم پست میذاریم. برای این کار که curly braces باز میکنیم، میگم ریترن بکن برای من یه چیکار بکنه، یک پارامزی میگیره. البته این ریترن من باید به صورت آبجکت باشه، چون که موضوع رو قبلا بهش اشاره کردیم. پارامز پست آیدی رو برای من بگیر و داخل یک بکتیک بیاد علامت دلار ساین سلش دلار ساین البته curly braces دات آیدی رو برای من بگیره برای این کار. خب یه جای کار در واقع ایراد داریم، اون دلار ساین باید باشه. بعد چرا اینجوری داخل بکتیک نوشتیم؟ چون که ما پست آیدی میخوایم به صورت استرینگ به ما در واقع داده بشه برای این کار. پس دیگه نیازی در واقع به این قسمت نیستش. من کامنتش بکنم. من کنترل رو نگرفته بودم. خب کامنت رو و بیاد فقط پس رو که این بالا نوشتم میتونید در واقع این پس رو برابر پس هم بذارید. من همون منظورمون هستش که نیازی البته برابر منظورم نقطه هستش. میتونیم این منظور این پسی که اینجا هستش به این اشاره داره، ولی خب گفتیم ما میتونیم مثلا هیچ اسمی براش تعریف نکنیم. یه بارم البته بیایم این کار انجام از طریق خودش ما این کار رو انجام بدیم.
من بعد از این کارا وارد میرم وارد پست پیج که دلیل این کار در واقع این هستش که من گفتم دیتا رو پس بده به ما و رو دوباره ترمینال رو ببندم، دنبال یک ران دیگه بگیرم. به پاداست به من داد پاداست 3000 قسمت پست. بله درست شد، هیچ تغییر نداره، فقط دوباره پروژه رو ران کردم که ببینم دلیلش چی بود. نمیدونم، این مشکل از در واقع از ما نیست. ببینید این 100 تا آیدی هستش، 100 تا یوزر یا پستی هستش که ما گت کردیم که روی هر کلیک بکنم در واقع اطلاعات مقبول صفحه رو برای من باید بیاره که اینجا گفته خب طبیعی هم هست، من API رو بهش پاس ندادم. API همین هستش، API رو کپی میکنم، مثلا چی رو پیج میکنم. خب صفحه رفرش میشه. بله دوباره من وارد پست میشم، مثلا 16 رو برای من میاره. من بیام در واقع الان پروژمون رو یک بلدی روش انجام بدم، ترمینال رو دوباره میبندم. خب این کار من درسته میتونستم از کنترل سی هم استفاده بکنم. بیام ران بلد صبر میکنیم در واقع بیاد بلد بکنه پروژه ما رو. این قشنگ شما بتونید مشاهدهش بکنید. شاید این چند ثانیه رو باید 105 صفحه رو در واقع داره جنریت میکنه برای ما. خب الان من وارد قسمت .next میشم، سرور، پیجز، پست. ببینید همونطور که اینجا مشاهده میکنید 100 تا فایل HTML و جیسون ما رو اینجا جنریت کرده. خیلی ممنون که در این نمایش با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب لطفا فراموش نکنید.